بسم الله الرحمن الرحیم. بینندگان گرامی دوره آموزشی زبان انگلیسی، سلام، وقت شما بخیر. امیدوارم همتون خوب و خوش و آرام و کامگار باشید. با این ویدیو بخیر در جلسه ششم دوره آموزشی زبان انگلیسی کتاب دوم یا elementary سیستم آموزشی حرفه‌ای در خدمتتان هستم. عنوان درسی که امروز همراهتان انشاءالله پیش میبریم Lessons in Life یا درس های زندگی. در این یونت چند مبحث بسیار عمده همراهتان کار خواهد کردیم. طبق معمول حالا با ترکیب یونت آشنا شدیم. در بخش گرامر یک مرور دوباره از زمان گذشته ساده خواهد داشتیم. Past simple و در زمان گذشته به خاطر تبدیل فعل به حالت گذشته یادتان هست ما فعل ها رو به دو گروه افعال با قاعده و بی قاعده تقسیم میکردیم. یا regular and irregular verbs بود، اون رو مرور میکنیم و بعد از او صفاتی رو که در آخرش ed و یا ing میآید اونا رو یک مرور خواهد کردیم. در بخش لغتنامه در بخش انگلیسی روزمره ما شما مبحثی رو تحت نام What is the date؟ امروز چه تاریخ است، کدام روز هست، چه مناسبتی هست، مباحث را در قسمت میخوانیم. در بخش reading the meaning of life یا مفهوم و معنی زندگی را تحت عنوان از اون مقاله را میخوانیم. در بخش listening the year I was born سالی که من به دنیا آمدم، سال تولدم، در مورد از اون یک عنوان میخوانیم. و در بخش آخر در بخش نوشتار بایوگرافی یک بیوگرافی رو میخوانیم و یاد میگیریم چطور بیوگرافی رو نوشته کنیم. در صفحه اول دو تا سوال از پیشتان پرسان کرده Where are the boys؟ این بچه هایی که در پایین میبینین تصویرشو اینا کجاستن و what lesson is it و این کدام درس است، کدام چونی عنوانش هست lessons of life. درس هایی است که شما در مورد بخش های مختلف زندگی در مورد و شیوه بیانش انگلیسی می‌آموزید. یعنی دو سوال فعلا در ذهنتان جوابش بدین. باز آخر یونت دوباره یک دفعه مرور کنید ببینید چقدر مهارت صحبتتان در زبان انگلیسی برای پاسخ این دو سوال افزایش یافته. با پیش زمینه میریم به خیر خوبی درس شروع می‌کنیم. در اولین صفحه در بخش گرامر past simple می‌خوانیم. زمان گذشته ساده. در یادتان باید باشه، اگر نیست باید دوباره برین ویدیو را مرور کنین. در یونت های مربوطه کتاب اول و همچنان در کتاب دوم ما شما گذشته ساده را خواندیم. زمان گذشته ساده زمانی است که بر بیان عملی استفاده میشه که در گذشته در یک زمان معین شروع شده و ختم شده. تعریف سادهش در زمان گذشته فعل واقع شده، معمولا هم زمان وقوعش معلوم است. مثلا من دیروز به مکتب رفتم و برای اینکه ما شما فعل به گذشته تبدیل کنیم، چون شما در زبان دری هم میفهمید. در زبان دری اگر بگیم که امروز صحبت کنیم میگن که من میروم یا من اول رفتم است. منتها در گذشته باز نمیگیم من دیروز مکتب میروم، میگیم من دیروز مکتب رفتم، من درس خواندم، نمیگیم میخوانم. در انگلیسی هم این قاعده است، شما فعل باید به حالت گذشتهش تبدیل کنید. برای تبدیل یک فعل به حالت گذشته قبلا ما براتون توضیح داده بودم. فعل به دو گروه تقسیم میشه، افعال با قاعده و افعال بی قاعده. افعال با قاعده قسمت از نامش معلوم است، افعال است که یک اصل و رسمی برای تبدیلش وجود داره. یعنی در آخر فعل یا دی اضافه میکنیم، حرف دی، یا ای دی. ای که به کدام فعل دی و یا ای دی اضافه میشه ما شما به بحث مفصل خواندیم، اول فقط یک مرور و تمرینش هست. و بعد از ای دی و ای دی در کجا صدای تی میته، کجا صدای دی میته، کجا صدای ای دی میته، این را هم شما خواندیم. نیاز به یک مرور مجدد درس ها داریم. در افعال بی قاعده که تعدادش زیاد نیست و اونا را باید از بر کنین و خیلی راحت میتونین با تکرار و تمرین آرام آرام اونا را به ذهن بسپارین. هر شاگرد و آموزنده زبان انگلیسی کار کرده یه چیز ناممکن نیست، تعدادشون محدود است. اونا باز قاعده ندارن، شکل گذشتهش کاملا با شکل حالش میتونه متفاوت باشه و شیوه تغییرش هم به گذشته از یک فعل تا فعل دیگه فرق میکنه. ما شما در این بخش regular verbs یا فعل‌های با قاعده را میخوانیم.
What do you know about your grandparents in great grandparents؟ شما در مورد مادرکلان و پدرکلانتان و مادر و پدرکلان اونا چی میدانید؟ parents یعنی والدین، grandparents یعنی مادرکلان و پدرکلان، great grandparents باز پدرکلان و پدرکلان و مادرکلان میشه. در مورد اونا چی میدانید؟ when and where were they born؟ اونا کی به دنیا آمده بودن و در کجا به دنیا آمده بودن؟ what were their jobs؟ شغلشون چی بود؟ and were they rich or poor؟ پولدار بودن، ثروتمند بودن یا فقیر بودن؟ یک جمله اینجا گفتم I think my grandfather was a soldier. فکر میکنم که پدرکلانم یک سرباز بود. soldier سرباز D-I-E اینجا صدای جی را میده، جیم، soldier سرباز. He was born about 1930 in پکتیکا و او در سال 1930 در پکتیکا به دنیا آمده بود. حالا اینجا به داستان ها را میخوانیم. The story of Madame Tussauds. داستان خانم به نام توساتس. Look at the photos and read the title. تصاویر رو میبینیم، دستی صفحه صفحه بعد القاب لقبش رو میخوانیم. title لقب و عنوان خب عنوان رو میخوانیم. Do you know anything about Madame Tussauds؟ شما چیزی در مورد خانم توسات میدانید؟ حالا دیگه تمرین چیکار میکنیم؟ در بخش دومش Read and listen to text A. اول بخش متن A text A بالاست، text B پایین است. اینا رو میشنویم. Complete it with the verbs you hear. بعض جای از خانه خالی است و اونا رو با فعلی که میشنوین پر میکنیم. Answer the questions. بعد از باز به این سوالات جواب. Why is it surprising that the museum is still very popular؟ چرا این که موزیمی که در مورد شما میخوانین هنوز مشهور هست بسیار جالب توجه هست، قابل تعجب هست؟ چرا فکر میکنین مشهور بودنش تا هنوز اینقدر براتون جالب هست؟ surprising قابل تعجب یا تعجب آور، popular مشهور، museum موزیم. What do people want to do with the models؟ مردم میخواین با اون مدلایی که در اون موزیم هست چیکار کنن؟ And how long does it take to make a model؟ چقدر وقت میگیره که یک از مدلایی که در داخل موزیم هست ساخته بشه؟ How much does it cost؟ قیمتش چند میشه؟ چند تمام میشه؟ در بخش سوم read and listen to text B. بعد از باز متن بخش B را هم میشنوید هم میخوانید. About Madame Tussauds، در مورد خانم توسات هست. Answer the questions. بعد از باز به این سوالات جواب میدید. Where and when was she born؟ این خانم کی و کجا به دنیا آمده بود؟ Who was Philip Curtius؟ فیلیپ کورتیوس کی بود؟ And what could he do؟ چی میتونست انجام بده؟ Were Mary and her mother in Paris in 1766؟ آیا مری و مادرش در سال 1766 در پاریس بودن؟ And why was Mary frightened؟ Frightened GH اینجا غیر تلفظ نمیشه، هیچ تلفظ نمیشه. Frightened چرا مری ترسیده بود، وحشت زده شده بود؟ این سوال است که باید جواب بدید. قبل از اینکه به متن و به listening میریم در بخش گرامر The highlighted verbs in text B are all in the past. اینی افعال را که در این بخش B میبینید که هایلایت شده، نشانی شده، اینا کلش به حالت گذشته هستن، حالت گذشته فعل است و جملاتشون زمان گذشته ساده هست. How is this formed؟ اینا جملات گذشته ساده چطور جور شدن؟ What are the last two letters؟ دو فعل حرف آخری فعلا چیست؟ ایدی گرفتن گذشته ساده. براتون گفتم که فعل با قاعده چطور جور میشه؟ زمان حال فعل داخلش دی و یا ایدی اضافه میشه.
اینا تمامش فعلایی است که ایدی گرفته. I, you, he, she, we, they worked. در زمان گذشته ساده یک خوبی دیگه وجود داره که مثل زمان حال ساده نیست که شما به I, you, we, they فعل پاک به کار ببریم، ولی وقتی که با he, she, it به کار میره باز آخرش اس یا ای اس اضافه کنیم. این اصل در زمان گذشته ساده نیست. زمان گذشته ساده هر 7 ضمیر همراهش فعل به یک حالت. I worked, he worked. هر دویش. اتنی که در زمان حال ساده قسم بود که شما میگفتین I work, he works, she works. در گذشته ساده به این ترتیب نیست. کلش یک رقم همراه تمامش به یک حالت فعل اصلی استفاده میشه. The form is the same in all persons. فعل با تمام ضمایر به عین شکل به کار میره. خب ما شما میریم لسنینگ پلی میکنیم، داستانا رو میشنویم، با دقت گوش کنیم، لغات نو اگر با شما براتون ترجمه میکنم. شما باید که در پایان لسنینگ هم تانسته باشین که این خانه خالی ها را با فعلی که یاد میشه پر کنیم و هم به سوالاتی که در 3 بخش یاد شد به اونا پاسخ بدیم. A. The museum today. Madame Tussauds Waxworks Museum is one of London's most popular tourist attractions. You often see long queues of people waiting to visit their favourite lifelike stars, from Star Wars characters and the US President to Prince William and Kate. It is amazing that in our technologically advanced world, people still want to touch and stand next to models made of wax. It takes 4 months to make a model and costs about £150,000. There are Madame Tussauds museums all over the world, from Hollywood to Beijing. So where and when was the museum born, and who was Madame Tussaud? متن شنیدین، امیدوار تونسته باشین که افعال را که اینجا استفاده کرد با استفاده از اون خانه خالی را پر کنین. من براتون یک دفعه میخونم و ترجمه میکنم. The museum today. موزیم امروز. Madame Tussauds Waxworks Museum is one of London's most popular tourist attractions. موزیم کار موم. واکس موم معنا میده. یکی از مشهورترین جاذبه های توریستی شهر لندن است. tourist attraction یعنی جاذبه توریستی، چیزی که توریست جذب میکنه. attraction جذب کردن. popular مشهور. You often see long queues of people waiting to visit their favorite lifelike stars, from Star Wars characters in the US President to Prince William and Kate. شما معمولاً قطارهای طولانی از مردم را میبینین. کیو قطار معنا میده. اس گرفته جمع شده. کیو تلفظش از قطار. صف طولانی. معمولاً صفهای طولانی از مردم را میبینین که در انتظار بازدید از ستاره های مورد علاقه خود هستن. lifelike stars، این ستارهایی که فکر میکنید که به شکل زنده هم اینجا وجود دارن. از ستاره های جنگ ستارگان گرفته. ستار وارز معمولا جوان ها و بچه ها بیشتر میشناسن. فیلم و اگر سریال است مورد جنگ ستارگان. تا رئیس جمهور امریکا مدلش یک موزیم است که از موم شخصیت های معروف و مورد علاقه دنیا را مجسمه‌اش جور میکنن و شما که ببینین انگار فکر میکنین که به صورت زنده نفر همونجا وجود داره و این ستاره مختلف است. همه از کاراکترهای داستان جنگ ستارگان تا رئیس جمهور امریکا تا شاهزاده ویلیام و خانم کیت که براتون در یک درس قبلی هم گفتم اینا چند سال پیش با هم ازدواج کردن، چون کیت از خانواده شاهزاده انگلیس نبود. بسیار در رسانه هم سر صدا بلند کرد ولی حالا زندگی میکنن با هم. It is amazing that in our technologically advanced world people still want to touch and stand next to models made of wax. بسیار جالب است که در دنیای که از دید تکنولوژی بسیار پیشرفته است هنوز هم مردم علاقه دارن که مدلایی را که از واکس از موم ساخته شده لمس کنن
و در کنارش بیستند و عکس بگیرند. تچ لمس کردن. It takes 4 months to make a model and costs about 150,000 pound. 4 ماه طول میکشه که یک مدل ساخته بشه و حدود 150,000 فرانک پوند انگلیسی هم یا پوند استرلینگ هم هزینه میبره. There are Madame Tussauds museums all over the world from Hollywood to Beijing. موزیم های خانم توساد در سراسر دنیا از هالیوود گرفته تا بیجینگ در هر جایی هست. So, where and when was the museum born? خب پس که قدر مشهور است بیاییم ببینیم که اولین بار این موزیم در کجا و کی ایجاد شد. And who was Madame Tussauds و خانم توساد کی هست؟ کی بوده ای خانم که قدر و شهرت رسیده موزیمایش؟ میریم who was Madame Tussauds تحت عنوان ازی میخوانیم که خانم توساد کی بوده. Who was Madame Tussauds? Marie Tussauds was born in 1761 in Strasbourg. Her father, a soldier, died before she was born. When Marie was still very young, her mother moved to Switzerland, where she worked as a housekeeper for a doctor called Philippe Curtius. Marie and her mother lived with the doctor. He could make brilliant wax models. Marie loved these and wanted to learn how to make them. In 1766, Curtius moved to Paris. A year later, Marie and her mother joined him. Marie showed real talent for wax modelling, and during the 1780s, she worked on them with Curtius. It was the time of the French Revolution, and a frightened Marie started making death masks for people who were guillotined, including King Louis XVI and Queen Marie Antoinette. خب لسانی که شنیدین ما براتون متن یک مرتبه میخوانم تا معنایش بهتر متوجه بشین. امیدوار هستم که دیگه انشاءالله مرحله آخر است که کتاب نو زیاد به نیازه به ترجمه نداشته باشیم. Who was Madame Tussauds؟ خانم توساد کی بود؟ Marie Tussauds was born in 1761 in Strasbourg. خانم به نام ماری توساد در سال 1761 در استراسبورگ به دنیا آمد. Her father, a soldier. پدرش که یک سرباز بود died before she was born. قبل از اینکه ماری توساد به دنیا بیایه پدرش فوت کرد یا مرد. When Mary was still very young, her mother moved to Switzerland. زمانی که ماری هنوز بسیار جوان بود مادرش از استراسبورگ به سویتزرلند رفت. Where she worked as a housekeeper for a doctor called Philippe Curtius. جایی که او به عنوان یک خانم که در خانه پاکاری میکنه با دکتری به نام فیلیپ کورتیس کارش رو کرد. Mary and her mother lived with the doctor. ماری و مادرش در خانه دکتر زندگی میکردن. He could make brilliant wax models. این دکتر مدل‌های بسیار زیبای مومی جور میکرد. از موم جور. Mary loved these and wanted to learn how to make them. ماری خوشش آمد از این کار و خواست که یاد بگیره که چطوری مدل‌هایی که از موم جور میشه. یک وقتی که ما خرد بودیم حالا زیاد معمول نیسته باز همین موم در خانه زیاد بود. همراهش یادم از زیاد فیلک جور میکردیم، موش جور میکردیم، چیزایی که یاد داشتیم. چه بازی جالب است برای اطفال. ساتری خوب بود وقتی موبایل و گیم و چیزا نبود دیگه. Mary loved these. So in 1766, Curtius moved to Paris. در سال 1766 این دکتری که نامش کورتیس بود از سویتزرلند رفت به پاریس. A year later, Mary and her mother joined him. یک سال بعد ماری و مادرش هم رفت با او یک جا شدند. Mary showed real talent for wax modeling and during the 1780s she worked on them with Curtius. ماری استعداد فوق‌العاده‌ای در ساختن مدل‌های مومی داشت و در سالهای 1780 با دکتر کورتیوس به خاطر تقویت مهارت‌های خود کار کرد. It was the time of the French Revolution و این درست
همزمان با انقلاب فرانسه بود. In a frightened Mary started making death masks for people who were guillotined, including King Louis XVI and Marie Antoinette. در این زمان خانم مری شروع کرد و ماسک یا قیافه افرادی که گیوتین شده بودن. گیوتین اونمو ابزار مرگ بود که در انقلاب فرانسه او را ساخته بودن و افراد گردن میزدن. شاید در فیلم ها دیده باشین، فیلم های قدیمی که هست سرش میماندن در داخل از اون دستگاه، بعد از اون با تیغ میامد سرش میزد. اون رو به نام گیوتین میگه. کسایی که سر زده میشدن، کشته میشدن، این بازم این مدلایشان، چهرهایشان از موم جور میکرد، دث ماسک یا قیافه مرده ها را به تصویر میکشید. تعداد زیاد را جور کرد به شمول پادشاه 16 به نام کینگ لوئیس و همچنان خانم مری انتوینت که شاید در تاریخ فرانسه شخصیت بسیار برجسته باشه، از اونا را مری مدلایش یا مجسمه هایش جور کرد. خب بخش سومش نال یادتان باشه محتوا که شما باز با کارخانگیتان نمیست که این سوالات جواب میده. مثلا گفته where and when was she born؟ کجا به دنیا آمده بود؟ کی به دنیا آمده بود؟ شما خوانده نه؟ Who was Philip Curtis؟ Philip Curtis کی بود؟ He was a doctor and Mary's mother worked as housekeeper with this doctor. Curtis could make very good wax models and Mary learned wax models from him. این مدل بسیار خوب جور میکرد و مری یاد گرفت که از اون مدل جور کردن از اون یاد گرفت. Were Mary and her mother in Paris in 1766. آیا در این سال ماری و مادرش به پاریس رفتن؟ بله رفتن دیگه. A year later. بسیار روشن یک سال بعدش رفتن. They moved a year later. چون در سال 1766 دختر رفت و سال بعدش اینا رفتن. Why was Mary frightened؟ چرا ماری وحشت زده بود؟ چون انقلاب فرانسه شده بود، جنگ بود، مردم گردن زده می شدن، وحشت و آوارگی بود، به خاطر این وحشت زده بود. دیگه باز شما درس زیادتر بخوانیم و باز از روی زود جواب داده میتونیم. خب حال بخش آخرش رو میخونیم. The move to England. انتقالشون به انگلند یا انگلستان. C. The move to England. Philippe Curtius died in 1794 and Marie inherited his waxworks. 1 year later, she married Francois Tussaud and 2 sons were born. But the marriage was not successful. In 1802, Marie moved to England with the waxworks and her son Joseph. Francois stayed in France with the other son. Marie couldn't speak a word of English, but she worked hard and she started touring the country with her models. She visited over 70 towns in 33 years. The English were fascinated by the wax masks of dead French aristocrats. In 1835, she opened her first museum in Baker Street, London, and she worked there until 1842. She died in London on the 16th of April, 1850. She was 88. In 1884, her grandsons moved the museum to the Marylebone Road, where it still is today. Philip Curtis died in 1794, and Mary inherited his waxworks. دکتری که از او مری کار با موم یاد گرفته بود، نامش هم فیلیپ کورتیس بود، سال 1794 فوت کرد و مری کار با موم را از او به میراث برد. inherited و میراث بردن. میبینید اینا کلش زمان گذشته است. die مردن، died حالت گذشته است. 1 year later 1 سال بعد، یعنی در روز 1795 she married. marry عروسی کردن، married گذشته است.
فرانکویس توسات با فردی به نام فرانسویس توسات عروسی کرد. And 2 sons were born. و از نتیجه ازدواجشان 2 پسر بود. But the marriage was not successful. اما ازدواجشان ازدواج موفق نبود. یعنی بعداً جدا شدن. In 1802 در سال 1802 Mary moved to England. مری به انگلستان رفت. With the waxworks and her son Joseph. با کار بامون و فرزندش یا پسرش به نام جوزف فرموده داریم و شما یوسف میگیم. Francois stayed in France with the other son. شوهر قدیمیش با فرزندگیش در فرانسه ماندن. Mary couldn't speak a word of English. وقتی مری به انگلستان رفت یک کلمه انگلیسی یاد نداشت. But she worked hard. اما او با سختی کار کرد. And she started touring the country with her models. و شروع کرد به گشتن گرداگرد شهر گرداگرد کشور با مدلایی که ساخته بود. touring یعنی گشتن، گردیدن. برای سیاح‌ها باز میشه سیاحت کردن، بازدید کردن. She visited over 70 towns in 33 years. در طی 33 سال 70 شهر بازدید کرد و 70 شهر رفت. The English were fascinated by the wax masks of dead French aristocrats. مردم انگلیس با از دیدن مدلای اشراف فرانسوی که قبلا مرده بودند به تعجب شگفت زده شده بودند. این خانم اگر بیادتون باشه گفتم که شخصیت‌های بسیار معروفه فرانسه که در جنگ‌های انقلاب فرانسه سر زده شده بودند در دستگاه گیوتین. این باز مدلایشانه، چهره‌هایشان می‌ساخت و وقتی که با این چهره‌ها در شهرهای مختلف لندن میگشت مردم انگلیس شگفت زده شده بودند وقتی که اینا را می‌دیدند. In 1835, she opened her first museum in Baker Street, London, and she worked there until 1842. در سال 1835 خانم مری اولین موزیم خود را در خیابان بیکر لندن افتتاح کرد و تا 1842 کار می‌کرد. She died in London on April 1850. در سال 1850 در ماه اپریل خانم ماریا از دنیا رفت، فوت کرد. She was 88. و وقتی فوت کرد 88 سال سن داشت. In 1884 her grandsons moved the museum to the Marylebone Road. در سال 1884 نواسه هایشون grandsons نواسه اسم گرفته جمع است. موزیم به خیابان مریلبون انتقال دادن where it still is today. جایی که امروز هم موزیم در همانجا هست. این داستان خانم مری بود. امیدوارستم که براتون جالب بوده باشه. جملاتش و واژه‌هایی که در به کار رفته به تکرار مطالعه کنین تا بتونین شما هم در تمرین و گفتگوهای روزمره‌تان از او استفاده کنید. اینی چهره‌هایی است که مدل‌هاش داریم. اینم مدل است. خب اینی مثلا عکس اصلی است. این مدلش است که اینجا جور کرده است. ببینید The world's most famous waxworks museum. این موزیم مومی معروف ترین موزیم مومی دنیا هست. famous مشهور، popular هم مشهور میشه. اینی پرنس هریس است با کیت، همون دوشیزه و شاهزاده انگلیسی. یعنی مثلا مدل دونالد ترامپ هست. میبینیم بسیار واقعی است و لایف لایک که میگه مردم بسیار علاقه دارن به پالیش استاد میشن، عکس میگیرن. خب در بخش چهارم match the questions. یادتان نره که شما برین دوباره و سوالات باید دوباره، به خاطر که ویدیو طولانی نشه من نمیرم، شما باید دوباره برین اونا رو بخونین، سوالات با این معلوماتتون جواب بدین.
Match the questions in answers about text B. شما اینی سوالا را با این جوابا در مورد متن B بخش 20 بخوانین و با هم مقایسه کنید. مثلا گفتم When did Mary's father die? پدر ماری کی فوت کرد؟ ببینید سوال هست، جمله یک. در جملات شما سوالیای استفهامی یا معلوماتی هست که با yes و no جواب دادن نمیشه، معلومات میخواید. در زمان گذشته ساده مشابه زمان حال ساده، شما هرگاه بخواید جمله بیانیه را به سوالیه تبدیل کنین باید که از فعل کمکی do استفاده کنید. در گذشته حالت گذشته do و does هر دوش did هست. و ما براتون در زمان گذشته ساده هم گفته بودم، در زمان حال ساده هم گفته بودم که در زمان گذشته ساده فعل تا زمان به حالت گذشته استفاده میشه که در جمله فعل کمکی موجود نباشه. وقتی که فعل کمکی did استفاده شد دیگه باز فعل اصلی به حالت اولی خود به کار میره. اینجا died نشده. درست؟ When did Mary's father die? پدر ماری کی فوت کرد؟ شما اینجا میبینین که دکتر فیلیپ کورتیس جواب نیست. How to make wax models جواب نیست. During the French Revolution before she was born قبل از اینکه به دنیا آمد. یادتان باشه اونجا گفت که قبل از اینکه او به دنیا بیاید فوت کرد پدرش. Before she was born قبل از اینکه ماری به دنیا بیاید. در سوال دوم Did Mary and her mother move to London? آیا ماری و مادرش به لندن رفتن؟ میبینیم جوابش رو تمام شد میخوانیم. No, they didn't move. No, they didn't. They moved to Switzerland. نه به سویزرلند رفتن. چون یادتان هست مری باز تنها رفت. مادرش وقت مرده بود. اینا اول در استراسبورگ بودن، از استراسبورگ به سویزرلند رفتن، از سویزرلند به پاریس رفتن، در پاریس باز مادرش فوت کرد، باز خودش عروسی کرد، بعد از عروسی ناکام باز با یک فرزند خود، یک پسر خود رفت به لندن. What did her mother do? مادرش چه کار میکرد؟ شغل مادرش چی بود؟ She worked as a housekeeper. او به عنوان یک خانم خدمه خانه کار میکرد، صفاکار خانه کار میکرد. And who did they live with? با کی زندگی میکردن؟ دکتر فیلیپ کورتیس. با دکتر فیلیپ کورتیس. What did Mary want to learn? ماری میخواست چی بیاموزه؟ How to make wax models. چطور مدل‌های مومی بسازن. Did she like making wax models? آیا ماری علاقه داشت، خوش داشت که مدل‌های مومی رو جور کنه؟ Yes, she did. بله علاقه داشت. She loved making them. او عاشق ساختن این مدل‌ها بود. و سوال آخر When did she start making that masks? کی به ساختن مدل‌های افرادی که مرده بودن شروع کرد؟ During the French Revolution. در جریان انقلاب فرانسه. خب یک listening داریم. Listen and check. Ask and answer them with a partner. این نیاز است که همراه یک همکارتان باز شما هم تمرین کنید. Look در بخش گرامرش Look at the past simple questions in exercise 4. در تمرین 4 که ما شما خواندیم به سوال جوابایی که در زمان گذشته ساده است ببینید. Did is the past of do does. براتون پیشتر توضیح دادم که did حالت گذشته do و does هست. جنجال و پیچیدگی زمان گذشته ساده نسبت به زمان حال ساده کمتر است. اونجا do جداست، does جداست و he she it does میشه و I you we they do. اینجا کلش did است. یک رقم استفاده میشه و حالت گذشته فعلا با هر 7 ضمیر یک رقم است. Didn't is the past of don't and doesn't. حالت منفی باز don't و doesn't هر دویش میشه don't. Didn't. Complete these questions in answers in the present and past. این جملات سوالات جوابات با خانه‌پویی میکنین هم به زمان حال بعدشون زمان گذشته. اینی آخرش ببینید now پس حال است گذشته نیست. Where do you live now? حالا کجا زندگی میکنی؟ این جمله دوم گذشته است چون میگه when you were a child زمانی که طفل بودی زمانی که کودک بودی
Where did حالت گذشته است. You lived when you were a child. زمانی که کودک بودی کجا زندگی میکردی؟ ببینید اینجا منتها live فعل اصلی دی یا ایدی نگرفته. lived نشده. چرا؟ به خاطر که براتون گفتم زمانی که فعل کمکی did استفاده شد دیگه فعل اصلی به حالت اولی خود به کار میره. خب اینجا این حالا خانه خالی است. ببینیم چون باز گذشته است. When you were a child. زمانی که کودک بودی. Did you live in London when you were a child؟ زمانی که کودک بودی در لندن زندگی می؟ No, I didn't. نه من در لندن زندگی نمیکردم. خب بخش پنجم Read text C. بخش C را دوباره میخوانیم. And completed with the past form of the verbs in the box. و با حالت گذشته ای افعال اونا را خانه پوری کنیم. ما و شما قبلا این را خواندیم، خانه پوری هم کردیم. من یک مرور فقط براتون میکنم. die مردن، فوت کردن، حالت گذشتهش میشد died، یک دی میگرفت. move حرکت کردن، تغییر موقعیت دادن، حالت گذشتهش میشد moved، یک دی میگرفت. stay ماندن، stayed ای دی میگرفت، گذشته است. open باز کردن، حالت گذشتهش ای دی میگرفت opened. اینا تمامش افعال regular یا با قاعده است. worked ای دی میگرفت. marry ازدواج کردن، آی با وای تبدیل میشد ای دی میگرفت. start started آغاز کردن. visit visited ملاقات کردن، بازدید کردن، دیدن. inherit به میراث بردن، inherited به حالت گذشتهش است. در بخش ششم complete the questions about C. اینی جملات متعلق به متن C هست، تکمیلش میکنین. ask and answer them with your partners. همراهی دوستان تمرین میکنین. چی رقم؟ when did Philip Curtis die؟ فیلیپ کورتیس کی فوت کرد؟ تکن died نشدی رو متوجه باشید. die چون اینجا فعل کمکی قبلا به کار رفته است. And who did marry؟ ماری با کی عروسی کرد؟ How many children did she have؟ به خاطر که فعل کمکی وقتی که به کار رفت did، دیگه فعل اصلی به حالت سادی خود به کار میره. When did she moved نمیگیم باز to England. Did she speak or did she know any English؟ آیا او انگلیسی میدانست؟ Did the English like the death masks؟ آیا مردم انگلیس چه او مجسمه های رفتگان را که یا کسایی که فوت کرده را ساخته بودن خوش کردن؟ Where and when did she opened نمیگیم چون براتون دلیلش رو گفتم دیگه فعل کمکی به کار رفتن. The first museum اولین موزیم خود را کجا افتتاح کرد؟ Did she die in London؟ آیا او در لندن فوت کرد؟ How old was she؟ اینجا was چند ساله بود وقتی فوت کرد. در بخش بعدی What do you think؟ چی فکر میکنین؟ What were the most important events in Madame Tussauds life and why؟ این سوال شما باید جواب بدین. عمده ترین رخدادهای زندگی خانم توساد چی ها بود و چرا؟ عروسیش بود، ملاقاتش با دکتر کورتیس بود، سفرش از پاریس به لندن بود، از استراسبورگ به سویزرلند بود، از سویزرلند به پاریس بود. کدامش بود؟ عمده ترین رویداد زندگیش کدام بود یا رویدادهای زندگیش و دلیلش چیست؟ این رو شما متن دو سه دفعه بخوانید. به خاطر تمرین انگلیسیتون بسیار مهم است که بتون آرام آرام کامل یا ناکامل اینا را جواب بدین تا صحبت کردنتان راحت‌تر بشه. در بخش بعدی تمرین داریم talking about you. صحبت در مورد شما. complete the sentences with that was or were. جملات را یعنی جملات تا آخر با استفاده از حالت گذشته فعل to be و فعل to do، فعل بودن یا انجام دادن تکمیل میکنیم.
Where were your parents born? والدینت به کجا به دنیا آمده بود؟ Where did you live when you were a child? do فعل انجام دادن است، درست؟ و در زمان حال ساده و گذشته ساده به کار میره. were فعل بودن هست، یک حالت را براتون نشان میده. شما وقتی که کودک بودین کجا زندگی میکردین؟ Did you live in a house or flat? شما در یک حویلی زندگی میکردین یا در یک آپارتمان؟ When did you start school? مکتب کی آغاز کردی؟ در فعالیت هایی که در گذشته ساده در گذشته واقع شده و بعض وقت میتونه شروع ختمش واضح باشه یا زمانش واضح باشه، شما از زمان گذشته ساده استفاده میکنین و برای سوال کردن شما از did استفاده میکنین یا didn't. مکتب یک فعالیت عادی است که در گذشته تکرار شده. Who was your first teacher? اولین معلمت کی بود؟ Who was your best friend? اولین دوستت کی بود؟ When did you learn to read and write? نوشتن و خواندن را کی آموختی؟ When did you get your first mobile phone? اولین موبایلت را کی گرفتی؟ کی خریدی؟ اینا رو تکرار کنین، متوجه میشین فرق بین was و were و did. Stand up، استاده میشین. Ask 2 or 3 students the questions in exercise 1. از شاگردای دیگه سوالات میپرسین و اونا براتون پاسخ میدن. شما اینا رو که میخوانین لطفاً جوابش باید که بتین. برای ما بسیار سخت است که ما براتون تمام جوابا رو خودم آماده بسازم، بخاطر که هم ویدیو طولانی میشه، هم باز شما تنبل‌تر میشین دیگه. Tell the class some of the information you learned. جوابای زیاد گرفتین باز با همسنفیایتان در مورد معلوماتی که نسبت به دوستایتان کسب کردین کمی صحبت میکنین. مثلا میگین Enrico's mother was born in Pakistan and his father is a doctor. مادر انریکو در پاکستان به دنیا آمده بود و پدرش یک دکتر است به طور مثال. در بخش بعدی درس تلفظ میخوانیم. نیاز است که به درس‌های قبلی تا 2-3 درس قبلی مراجعه کنید. من یک جدول مفصل در بخش گرامر براتون توضیح دادم که در کجا دی یا ایدی که با آخر فعل در گذشته ساده اضافه میشه صدای ت را میته، کجا صدای دال میته، کجا صدای یا دال میته. این بسیار مهم است، زیرا نیاز است که یک دفعه برین مرور کنید. در اینجا حالا میخوانید اونایی که صدای ت را میته در اینجا نشته میکنید، دال داد اینجا یا دال داد. مثلا worked صدای ت را میته، lived صدای دال میته، started صدای یا دال میته. حالا افعال میشنوید در اینجا نشته. 6.7 Cleaned. Received. Visited. Wanted. Moved. Talked. Watched. Interviewed. Opened. Decided. بسیار خوب، شنیدین، متوجه شدین. cleaned هم cleaned هم متوجه باشین که در اینجا میخون. watched صدای ت را میته، decided، opened. اینا چیزایی که شما را باز وقت صحبت کردن حرفه‌ای تر نشان میده اگر دقت بکنید و نیاز است که اینا رو خوب تمرین کنین. برین بخش گرامرشون که براتون قبلا توضیح داده بودم یک دفعه بخوانین، متوجه میشین که کدام فعل وقتی با کدام حرف ختم شد صدای ت، کدام حرف ختم شد صدای دال، کجا هم صدای یا دال رفت. The year I was born، سالی که من به دنیا آمدم. Irregular verbs، اینجا افعال غیر یا بی قاعده هست. اینا دیگه هیچ قاعده نداره، هر کدامش یک قواره و چهره نو میگیره و باید که میخانی کنین از بر کنین. listening داریم. Look at the list of irregular verbs on page 155. صفحه 155 لیست کامله، یک لیست طولانی از افعال بی قاعده است. میتونید برین اونا را ببینید.
What is the past simple form of the verbs in the box below? حالت گذشته اینی افعال چیست؟ Listen and repeat. میشنوین و تکرار میکنن. Become, became. میره میشنویم که از زبان امریکایی انگلیسی میشنوین بهتر است، براتون جالب تر است. 6.8 Irregular verbs. became, began, came, cost, gave, went, flew, made, met, paid, spent, took, won. این حالت گذشته از افعال بود. صفحه 155 میتونین که کامل ببینید اینا را. دیدین که هیچ قاعده وجود نداره. مثلا become حالت گذشتهش became میشه، فقط این او به ای تبدیل میشه. در حالی که make حالت گذشتهش made میشه که به دی تبدیل میشه. وار خطا نشین، تعداد افعال محدود هست، خیلی راحت میتونین از بر کنین. کل کسایی که انگلیسی یاد گرفتن با اینمی موضوع مواجه بودن و بسیار راحت با تمرین و تکرار به ذهنتان میمونه. مثلا began میشه. meet met. come came فقط ای میشه. pay paid. وای به آی تبدیل میشه و دی میشه یا PAID میشه. cost هیچ تغییر نمیکنه، همین حالت cost است. spent میشه، به عوض دی تی داره. give gave ای میشه. take took. go went. win won. fly flew. توقعی از شما است که حالت گذشته افعال را هم سپیلش هم تلفظش از بر کنید. Do you know anything about the world the year you were born? Tell the class. در مورد اوضاع جهان در سالی که شما به دنیا آمدین چیزی میفهمین؟ اگر میفهمین باید به همسنفیایتان بگین و در تمام جملاتتان زمان گذشته ساده را به کار ببرین. اینا کارخانگیاتان است. Read and complete Liam's birthday card with the verbs in the past simple. کارت تولد لیام را میخوانیم با حالت گذشته افعال خانه‌بری میکنیم. خب 2001 Happy birthday the year you were born. سال تولدت مبارک. Happy birthday تولدت مبارک. سالی که به دنیا آمده بودی چی واقعات رخ داد؟ 2001. این نیاز ببینید. The 15 January Wikipedia. The free encyclopedia first went online. It now has over 40 million articles. در 15 جنوری سال 2001 سایت به نام ویکیپدیا که کسایی که درس میخوانن با آشنا هستن. این یک دایره المعارف رایگان هست. فری رایگان انسایکلوپدیا دایره المعارف، یعنی منبع معلومات مختلف. اولین بار بود که آنلاین شد، یعنی قابل دسترس شد از طریق اینترنت و حال بیش از 40 میلیون مقاله در این سایت وجود دارد. در 20 جنوری همان سال جورج دبلیو بوش became حالت گذشتهش هست President of the United States. در 20 جنوری 2001 جورج بوش رئیس جمهور آمریکا شد. February 19 فبروری the food and mouth crisis began on British farms. Farmers killed 10 million animals and it cost Britain 8 billion. بحران دهن و پا بیماری بود شروع شد در مزارع farms مزارع بریتانیا و دهقانان farmers دهقانان بذرگران بریتانوی حدود 10 میلیون از مواشی یا حیوانات را کشتن و هزینهش 8 میلیارد دلار شد برای بریتانیا. یه واقعات عمده و مهم است که در سال تولدش واقع شد. در 8 اپریل Tiger Woods won the Masters Golf Tournament in Georgia, US and was named Player of the Year. بازیکن به نام تایگر وودز برنده مسابقات گلف ایالت جورجیای امریکا شد و
لقب بازیکن سال را گرفت. در 6 می American billionaire Dennis Tito became the first space tourist. میلیاردر آمریکایی به نام دنیس تیتو اولین سیاح فضا شد. He went حالت گذشته go went on the Russian Soyuz spacecraft TM-32. او با راکت فضایی روسی به نام سویوز به فضا رفت. He paid حالت گذشتهش 20 million for the trip and spent 8 days in space. 20 میلیون دلار کرایه داد به خاطر این سفر خود و 8 روز را در فضا گذراند. در 16 جون President George Bush met the Russian Prime Minister Vladimir Putin for the first time at a conference in Slovenia. جورج بوش رئیس جمهور آمریکا برای اولین بار آقای ولادیمیر پوتین رئیس جمهور آمریکا روسیه را در یک کنفرانسی در سلوونیا ملاقات کرد. در 11 سپتامبر 9/11 19 hijackers took control of 4 US airline planes. در 11 سپتامبر 2001 19 طیاره ربا هایجیکر طیاره ربا کنترل 4 طیاره خطوط هوایی امریکا را به دست گرفتند. They flew 2 of them into the twin towers of the World Trade Center in New York City و 2 تا از طیاره را به برج‌های دخولی مرکز جهانی تجارت در شهر نیویورک زدند. از کلش قدم ها شما یک حادثه را بیشتر باید دارید. بدبختی هایی که باز با فرصت هایی که به افغانستان مساعد شد. Almost 5,000 died. حدود 5,000 نفر کشته شد در این حمله. 23 اکتبر Apple Computers introduced the first iPod. شرکت اپل اولین آیپاد را معرفی کرد. It gave you 1,000 songs in your pocket. و در آیپادی که براتون معرفی کرده بود 1,000 خواندن رو میتونستین در جیبتون داشته باشین. کسایی که آیپاد استفاده کردن میشناسن. 9 نوامبر پوترمانیا began. پوترمانیا آغاز شد. The first Harry Potter film. اولین فیلم هری پاتر. The Philosopher's Stone به نام صخره فیلسوف. Came out. نشر شد. Came out یعنی بیرون آمدن، یعنی نشر شدن، به بازار آمدن. It made over 970 million at the box office worldwide. 970 میلیون دلار در مسابقات فیلم یا در نشر فیلم در سطح جهان عاید کرد. در 29 نوامبر جورج هاریسون died. جورج هاریسون فوت کرد. Founding member of the Beatles pop group. عضو تأسیس کننده گروه پاپ بسیار معروف به نام بیتلز، یک گروه بسیار معروف موسیقی قدیمی بود. 15 دسامبر The Leaning Tower of Pisa in Italy reopened after 11 years. برج پیسا بعد از 11 سال دوباره افتتاح و بازگشایی شد. First built in 1360. این برج اولین بار در قرن 13 در سال 13 قرن 14 سال 1360 ساخته شده بود. It cost 27 million dollars to repair. 27 میلیون دلار صرف بازسازی این برج شده بود. در اینجا بعضی از تصاویر مربوط به می صحبتایی است که ما شما خواندیم. این در مورد foot and mouth disease است، بیماری foot and mouth، ملاقات جورج بوش و ولادیمیر پوتین، حمله برج‌های دوقلو و آیپاد. شما هم من خدا یادم نیست از میش از والدین پرسان کنم، شما پرسان کنید در سالی که تولد شدین کدام واقعات مهم رخ داد. Work with partner. با دوستانتان این را تمرین میکنین. Ask and answer questions about some of the events on the card. در مورد بعضی از واقعاتی که در کارت تولد بود شما هم سوال جواب بدید. When did Wikipedia go online? سایت ویکی‌پدیا کدام سال یا چی وقت آنلاین شد؟ قابل دسترس شد. سکن اینجا did وقتی به کار رفته دیگه باز went نشده. Go on January 15th. 15 جنوری. What happened on January 20th?
در 20 جنوری چی واقع شد؟ جورج دبلیو بوش became the US president. بوش رئیس جمهور آمریکا شد. در لسنینگ بعدی listen to Liam talking to his dad and read the card. لیام با پدرش صحبت میکنه و کارت میخوانه. Which events does Liam know about? کدام رویدادها را؟ event واقع و رویداد معنا میده. لیام در موردش میدانست. نشته میکنین اینجا. Which does his dad remember? و کدام را پدرش به یادش بود. اونا را نشته میکنه. اینا لسنینگ دانه تست میکنه که چقدر قوی شده. این تستا را شما در امتحانای توفل و آیلتس داریم. اینا را اگر جدی نگیرین در امتحانا باز با مشکل مواجه میشه. بریم لسنینگ بشنویم. 2001, the year you were born. Hey, Dad. This is a really cool card. Yeah, it's really interesting, isn't it? Did you know any of the events on it? Well, obviously I knew about 9/11. Yeah. You were born just 2 weeks after that, on September the 25th. Yeah, exactly 2 weeks after. And of course, I knew that Bush was the US president at that time, but I didn't know Putin was the Russian prime minister. What do you remember of 2001? Well, of course, the best bit was when you came into the world. That goes without saying. But what about the rest? Let's see the card. Yeah. Oh, I remember the foot and mouth crisis. That was terrible. The poor farmers. It went on and on. Your mum and I couldn't go walking in the countryside. And I couldn't play golf. The club was closed. And you know how I love my golf. I do. So, do you remember Tiger Woods being Player of the Year? Oh, yes, Tiger Woods. I remember that. And I remember buying my first iPod. That was great. All my favourite songs in one place. You know I'm a big Beatles fan. So, you obviously remember when George Harrison died? Yes, I do. But it wasn't as shocking as when John Lennon was killed in New York in 1980. Yeah, I know about that. What about Harry Potter? Did you know that the first film came out in 2001? No, I had no idea when it came out. I saw the film years later with you. Yeah, I loved all the Harry Potter books and the movies. Now, the last thing, the Tower of Pisa. Didn't we have a holiday in Italy when I was very young? Yeah, you were 5, I think. But we weren't near the Tower of Pisa. I know nothing about that. Oh. I don't know anything about its history at all. I'll look it up on Wikipedia. I didn't know that began the year I was born. Did you know, Dad? No, I didn't. Your card is full of surprises. خب کنورسیشن بسیار خوبی بود. نیاز است که به تکرار بشنوین، متوجه میشین بعضی از واقعات خود لیام به یادش بود. مثلا 9/11 صحبتایی که اخبار انگلیسی بشنوین، مقالات 11 سپتامبر به نام 9/11 میگن. 9/11 به خاطر 9 مربوط منظورشون سپتامبر هست، ماه نوم است. 11 11 سپتامبر. وقتی 9/11 گفتن یعنی 11 موقع 11 سپتامبر. میگه که او را ما میفهمیدم دیگه. چیزی که بسیار باز پدرش میگه، مثلا در مورد مرگ جورج هاریسون میگه من یادم هست، مثلا در مورد لینینگ تاور اف پیتزا هیچی نمیفهمیدم، با وجودی که تو 5 ساله بودی رفته بودیم ما در ایتالیا به یک تفریح، ولی هیچی نمیفهمیدم. اولین آیپادم را من در سال 2001 گرفتم. پسرش میگه میفهمیدم که جورج بوش رئیس جمهور است، منتها نمیفهمیدم که در سال 2001 پوتین هم صدر اعظم روسیه بوده. پدرش میگه که از مهمترین واقعات رویدادهای سال 2001 بود که تو به دنیا آمدی. مباحث مثل ازی داره و نیاز است شما باز بشنوین تا هم لسنینگتون خوب شه، هم جملات بسیار خوب رو یاد میگیرید. خب یک پروژه کارخانگی دارین. Find
out more about the year you were born. در مورد سالی که شما به دنیا آمده بودین تحقیق کنید. رویدادهای عمده چی بوده؟ What were the important world events in politics, sports, entertainment? واقعات عمده‌ای که در سطح جهانی در سیاست، در ورزش و در تفریح و فرصت‌های تفریحی میسر شد یا واقع شده بود کدام ها بود؟ Events in your country در کشورتان کدام واقعات معمول بود؟ ببینید چقدر میتونید در مورد زی پیدا کنین، براتون جالب خواهد بود. بعد از او practice تمرین از regular and irregular verbs افعال با قاعده و بی قاعده. با قاعده اوناست که دی یا ای دی میگیره، قاعده‌اش هم شما خواندیم کدامش دی یا ای دی است. irregular باید قوارش از یاد کنید. Complete the sentences with the verbs in the past simple. این جملات با افعال گذشته ساده. My parents دو فعل است. اینجا دو خانه خالی داریم. اولش است، دومش. حالت گذشته met. My parents met in Dublin in 1996. والدینم در سال 1996 همدیگر ملاقات کردند. They married in 1999. 3 سال بعدش با هم ازدواج کردند. I arrived دی میگیره چون با قاعده است. Late for the lesson. دیر به سر درس رسیدم. It began. این باز بی قاعده است. I به you تبدیل میشه و A تبدیل میشه. در یک گرامر ما در انگلیسی و امریکایی بعض وقت سپیلا تغییر میکنن. It began at 2 o'clock. در ساعت 2 شروع شد. I came to school by bus today. امروز به مکتب با سرویس آمدم. It took just 40 minutes. فقط 40 دقیقه را در بر گرفت. We went shopping this morning. امروز صبح به خرید رفتیم. And I spent too much money. مبلغ زیادی پول مصرف کردم. spent باید که حالت گذشته شد بر کنیم. My new jacket cost a fortune. I paid over 150 pounds for it. جاکت نو بسیار گران تمام شد. fortune بخت معنا میده، شانس. اون تو این جمله معنیش است جاکت نو بر بسیار گران تمام شد. 150 پوند برش پرداختم. Our football team won the match 3-0. تیم فوتبال ما مسابقه را با نتیجه 3 در مقابل 0 برنده شد. Your team lost again. تیم شما دوباره باخت. My mom made me a fabulous birthday cake. And she gave me 50 pounds to buy clothes. مادرم برای مناسبت تولدم یک کیک بسیار خوب، جالب، زیبا، دیدنی، خوشمزه جور کرد و 50 پوندم برام داد که لباس بخرم. I studied French for 4 years. من 4 سال فرانسوی خواندم. But when I went to France, اما زمانی که به فرانسه رفتم I could not understand a word. یک کلمه را نمیفهمیدم. هر وقت که زبان فرانسوی را خواندین باز وقت متوجه میشه که زبان انگلیسی چقدر ساده تر، با اصول و با قاعده تر و شیرین تر است. سمت راست صفحه talking about you. Make the sentences true for you using a positive or negative. یعنی جملات در مورد خودتان به کار میبرین، صحیح و درستش را با استفاده از حالت مثبت و منفی شما تغییر میدین تا در مورد شما صدق کنه. چگونه؟ Compare your answers with a partner. باز جواب خود همراه همکارتان مقایسه. چی رقم مثلا I watched the news on TV yesterday evening. ما اخبار در تلویزیون دیروز شام تماشا کردم، دیدم. نفر دیگه میگه I didn't watch the news on TV yesterday evening. من دیروز شام ندیدم. اینا رو مقایسه میکنید. میبینید که شما شام چیکار میکردین، او چیکار میکردین. مثلا اگر صبح وقت خیستین میگین I got up early this morning. من صبح وقت بیدار شدم، کلش گذشته است. got. اگر نمیگین که I did not یا I didn't get up.
early this morning. با دوستانم، خواهرتانم، برادرتانم خانه‌پوری میکنه، باز با هم مقایسه میکنیم. Get up, had, came, made, sent, met, went. جملات میخونین، با هم خانه‌پوری رو تکرار میکنین و کوشش کنین که اینا رو نوشته هم بکنین که سپیلش رو هم یاد بگیرین. خب در بخش سوم work with your partner, ask and answer questions. With when did you last? سوالتان رو با این عبارت شروع میکنین. In the time expressions below, از این اصطلاحات زمانی هم استفاده میکنین. Ask another questions for more information. سوالاتان رو ادامه میدین. چی رقم؟ این اصطلاحات زمانی است و این و همو رویدادهای زندگیتان است که در موردش سوال میکنین. Have a holiday, رخصتی داشتن، watch a film, تماشای فیلم، رفتن به سینما، talk on your phone، تلفن صحبت کردن، send an email، ایمیل فرستادن، catch a bus، سرویس گرفتن، give a present، تحفه گرفتن، have dinner in restaurant، شام در رستوران نوشیدن کردن. چی رقم سوال میکنین؟ When did you last have a holiday؟ آخرین باری که رخصتی داشتی کی بود؟ Last August، آگوست گذشته. And where did you go؟ وقتی که میگه سوالا رو ادامه میدین به این ترتیب. کجا رفتی؟ To Italy. How did you enjoy it؟ چطور لذت بردی؟ It was amazing. Who did you go with؟ با کی رفتی؟ With my parents, with my wife, with my children, with my friends. Was it expensive؟ گران بود؟ It was too expensive. خیلی گران بود. خب بخش آخری صفحه است. Tell the class. اینا رو دیگه خواهشم از پیشتان نیست که تکرار رو بکنین لطفاً اگه میخواین یاد بگیرین. ما وقتی که یک تأخیر در ویدیو ایجاد میکنم یک دلیلش گاهن بی‌علاقگی شما دوستاست، به خاطر که ما وقتی که زحمت میکشم دیگه ببینم شما زیاد علاقه ندارین، باز من یک کم بی‌انگیزمشون، باز بعد از میبینیم یک دوستا پیام میفرستن و توقع دارم وقتی که علاقه دارین دیگه اینا رو تماشا کار کنین. Tell the class some things you learn about your partner. و دوست همسنفیایتان در مورد چیزهایی که در مورد همکارتان آموختین یا متوجه شدین بگن. مثلا نینا had a holiday last August and she went to Italy. هم پارتنر هم میتونه همکار معنا بده هم شریک زندگی معنا بده. نینا آخرین بار رخصتیش در آگوست گذشته بود و به ایتالیا رفته بود. دو گروه کار میکنین، سوال جواب میکنین، سوال جوابایی که پیشتر بود. باز بعد از به همسنفیایتان در موردش معلومات میدین. Reading and listening. The meaning of life. معنی و مفهوم زندگی. Look at the photos and read the interaction to when a businessman met a fisherman. شما با تصاویر ببینین داستانش به نام زمانی که یک مرد تجار یک مرد ماهیگیر ملاقات کرد. Ask answer the questions. این سوالات رو باز جواب بدین. Where was the businessman؟ این مرد تجارت پیشه کجا بود؟ Did he like the fish؟ ماهی را خوش داشت. What nationality were the two men؟ این دو مرد ماهیگیر و مرد تجارت پیشه از کدام ملیت ها بودند؟ Listening and mission. Close your books. کتاب می‌بندین. Listen to the conversation. محاوره را گوش کنین. Who did you think has the best life? Who do you think has the best life? فکر میکنین کی بهترین زندگی رو؟ مردی که تجارت میکنه یا او آقایی که در کنار دریا ماهیگیری میکنه؟ بعد از اون در بخش سوم Are these sentences true or false؟ این جملات صحیح یا غلط است؟ If false, correct them. اگر اشتباه هست اصلاحش کنید. میبینید آرام آرام مسئولیتتان بیشتر میشه. باید که با دقت بیشتر بخوانین، گوش بدین و بعد از اون باز در عمل هم نشان بدین که یاد گرفتین. جملات چیست؟ The businessman and the fisherman met in the evening. یا آقایی که تجار است و آقای ماهیگیر در یک شام همدیگر ملاقات کردن. It took the fisherman 4 hours to catch the tuna. 4 ساعت وقت گرفت تا مرد ماهیگیر بتونه یک ماهی تونا را با قلاب بگیره. He stopped fishing because he had enough fish for his family.
ماهیگیری را متوقف کرد به خاطر که به حد کافی ماهی به خاطر فامیل خود گرفته بود. The fisherman doesn't have any free time activities. این آقای ماهیگیر هیچ فعالیت به خاطر اوقات فراغت خود هیچ تفریحی نداره. The businessman went to Harvard University. مرد تجارت پیشه در دانشگاه هاروارد تحصیلات خود را انجام داد. He gives the fisherman lots of advice. او مشوره های زیاده یا توصیه های زیادی را برای مرد ماهیگیر داد. The fisherman gave the businessman some fish. مرد ماهیگیر مقدار ماهی یا تعداد ماهی به تجار. He went to a bar with the businessman. او با آقای تاجر به یک بار یا محل نوشیدن مشروب رفت. بعدش چیکار میکنین؟ Read and complete the story of the businessman and the fisherman. دوباره داستان را میخوانین و تکمیلش میکنین. Listen to the conversation again and check. دوباره باز داستان را میشنوین و چک میکنین که درست خانه‌پوری شده، درست خانه‌پوری کردین یا نه. اینجا قبلش که ما به listening بروم پاراگراف است میخوانیم. When a businessman met a fisherman. زمانی که یک مرد تجارت پیشه یک مرد ماهیگیر ملاقات کرد یا زمانی که یک تاجر با یک ماهیگیر ملاقات کرد. An American businessman was on holiday in a fishing village in the south of Mexico. یک مرد تجارت پیشی آمریکایی در ایام رخصتی خود در یک قریه ماهیگیری در جنوب مکزیکو بود. One morning he met a young fisherman with a small boat full of lovely yellowfin tuna fish. یک صبح زود او مرد ماهیگیر را که با یک قایق کوچک پر از ماهی‌های بسیار زیبای تونا بود ملاقات کرد. What beautiful tuna! The American exclaimed. مرد آمریکایی با تعجب گفت چی ماهی‌های تونای زیبایی. داستان شروع میشه، میریم میخوانیم، میشنویم و شما باز دوباره برمیگردیم. اینجا داستان هست، متوجه باشین وقتی لیسنینگ میشنوین هرچند گفته کتاب ببندین ولی شما میفهمید نیاز است که ببینید متن تونا یک نوع ماهی است بسیار پرطرفدار است و وقتی میشنوین این خانه خالی ها را از این محاوره متوجه بشین پر کنید. این مرد تجار است که به رخصتی رفته. یک راهنمایی بیشتر دیگه براتون بکنم است که وقتی که داستان را میشنوین این سفر متنشان ببینین مشابه متن شامل گفته‌هایی است که در این محاوره هم شما در لیسنینگ میشنوین. منتها نیاز است که بازی رو بعد از لیسنینگ هم یک دفعه بخوانین و دوباره لیسنینگ بشنوین. قسمی که در قسمت بالا هم براتون توصیه شده بود بعد از او بهتر میتونین درک کنین و خانه خالی را خانه‌پوری کنین. And a businessman met a fisherman. Good morning. What beautiful tuna. How long did it take to catch them? Oh, about 2 hours. Only 2 hours. Amazing. Why didn't you fish for longer and catch more? I didn't want to fish for longer. With this, I have enough fish for my family. Uh-huh. But what do you do with the rest of your day? I have a long lunch, play with my children, watch football, and take a siesta with my wife. Mm-hmm. Sometimes in the evenings I walk to the village to see my friends. I play the guitar and sing some songs. Really? That's all you do? Look, I'm a very successful businessman. I went to Harvard University and I studied business. I can help you. Fish for 4 hours every day and sell the extra fish you catch. But Then you can buy a bigger boat, catch more, and earn more money. And then buy a second boat, a third, and so on until you have a big fleet of fishing boats. And you can export the fish and leave this village and move to Mexico City or LA or New York and start a fishing business. okay.
But how long will all this take? Let me think. Probably about 15 to 20 years. 15 to 20 years? And then what, senor? Why, that's the best part. You can sell your business and become very rich. A millionaire. A millionaire? Really? But what do I do with all the money? Well, let me think. I know. You can stop work and move to a lovely old fishing village where you can have long lunches, play with your grandchildren, watch football, take a siesta with your wife, and walk to the village in the evenings where you can play the guitar and sing with your friends all you want. Well, Papa, did you catch many fish? I got enough for us today and tomorrow, and also some for this gentleman. Please, senor, have some of my beautiful fish. Goodbye, senor. Come on, children. Let's go home to mama. To Mama. خب امیدوارم داستان با دقت شنیده باشین، براتون جالب بوده باشه. من یک دفعه سریع میخوانم براتون، یک ترجمه میکنم که جلد معنیش درک کنین و داستان جالب تر بیافین. How long did it take to catch them? چقدر وقت گرفت که ماهی ها رو بگیری؟ catch گرفتن. The American man asked. مرد امریکایی پرسید. Oh, about 2 hours, said the fisherman. مرد ماهیگیر پاسخ داد، گفت حدود 2 ساعت. Why didn't you fish for longer and catch more? چرا بیشتر ادامه ندادی ماهیگیری و تعداد بیشتر ماهی میگرفتی؟ The Mexican replied, I don't want or I didn't want to fish for longer. من نمیخواستم بیشتر از این ماهیگیری کنم. مرد مکزیکی میگه What does I have enough fish for my family? با همین ماهیگیری که 2 ساعت کردیم بعد کافی ماهی با فامیل خود گرفتیم. But what do you do with the rest of your day? خب متباقی روزت چیکار میکنی؟ The fisherman smiled. مرد ماهیگیر لبخند زد و گفت I get a long lunch, play or I eat a long lunch, play with my children, watch football and take a siesta with my wife. من یک نان چاشت طولانی خواهد نوش جان میکنم، با فرزندایم بازی میکنم و فوتبال سعی میکنم و همراه خانمم استراحت میکنم. siesta with my wife. با خانمم استراحت میکنم. Sometimes in the evening I walk to the village to see my friends play the guitar and sing some songs. بعضی وقتا میرم به قریه، دوستایمو میبینم، گیتار مینوازم و گاهی هم خواندن میخوانم. این زندگی ساده این مرد ماهیگیر است. The American couldn't understand. این مرد امریکایی ریچ درک نکرد. گفت Look, I'm a very successful businessman. من یک مرد بسیار موفق، مرد تجاری بسیار موفق هستم. I went to Harvard University and I studied business. من دانش آموخته دانشگاه هاروارد هستم و رشته تجارت را خواندم. I can help you. من میتونم کمکت کنم. این داستان بسیار جالب است. Fish 4 hours every day and sell the extra fish you catch. به عوض 2 ساعت روزانه 4 ساعت ماهیگیری کو، ماهی‌های اضافی را بفروش. Then you can buy a bigger boat. بعد از اون میتونی یک قایق کلانتر بخری. Catch more and get more money. ماهی بیشتر بگیر و پول بیشتر به دست بیار. Then buy a second boat. بعد از اون باز قایق دومی رو بخر. The third and so on until you have a big fleet of fishing boats. اما تو ادامه بده تا زمانی که یک ناوگان یا یک تعداد زیادی از قایق‌های ماهیگیری داشته باشی. You can export the fish and leave this village. میتونی که بعد از اون به صادرات ماهی آغاز کنی و این قریه را ترک کنی. And go to Mexico City, to LA or Los Angeles or New York and start a fishing business. و میتونی بری به مکزیکو بری، به لس آنجلس بری، و نیویورک بری و یک تجارت ماهی رو شروع کنی. Fisherman smiled. مرد ماهیگیر لبخند زد.
But how long will it all this take? این گپایی که تو میگی چقدر طول خواهد کشید؟ سوال کرد. The businessman thought about it for a bit. مرد تجارت پیشه چند لحظه در موردش فکر کرد و گفت probably 15 to 20 years. حدوداً 15 تا 20 سال. And then what senior asked the fisherman. خب سنیه ارشد و بزرگ. خب جناب علی یا آقا یا استاد گرامی بعدش باز چیکار میشه؟ That's the best part. Love the businessman. خب مرد تجارت پیشه خندید و گفت خب این هیچ بخش مهمش هست. You can sell your business and become very rich. ملنه. میتونی که تجارت رو بفروشی و بسیار ثروتمند شی. یک میلیونر شی. A millionaire, really. یک میلیونر واقعا. But what do I do with all the money? با تمام پول چیکار بکنم؟ Asked the young fisherman. مرد ماهیگیر جوان از تاجر دانش آموخته هاروارد سوال کرد. The businessman didn't understand this young man. مرد تجارت پیشه چی مرد جوان را درک نمی‌کرد. Well, you can stop work and move to a lovely old fishing village where you can have long lunches, play with your grandchildren, watch football, take a siesta with your wife, and walk to the village in the evenings where you can play the guitar and sing with your friends all you want. پس گفت که خب میتونی که دوباره بری با مو قریه که قدیمی که ماهیگیری میکردی، جایی که نان چاشت بسیار خوشمزه و طولانی داشتی، با نواسای تو وقت بازی کن، فوتبال ببین، با خانمت استراحت کن و برو به قریه دوستایت را ببین، گیتار بنواز و خواندن بخونم برای دوستایت. The fisherman's children came running to meet him. دمی وقت بود که اطفال و فرزندان مرد ماهیگیر دویده به طرف پدرشان بود. پاپا did you catch many fish? ماهیای زیادی گرفتی؟ I caught enough for us today and tomorrow and also some for this gentleman, said the father. پدرشان گفت به حد کافی ماهی گرفتم که برای امروز ما و فردای ما و کمی به این مرد خوب کافی است. Gentleman آقا، مرد نجیب و مورد احترام. He gave the businessman some fish, thanked him for his advices and went home with his family. کم از ماهی‌ها را داد به این تاجر، از او به خاطر مشورهش تشکر کرد و آرام دوباره به طرف خانه و زندگی و قریش رفت. نمی‌فهم درکتان از داستان چیست، اما هر کس از زندگی به شیوهی لذت میبره و اون مرد ماهیگیر با سوالایی که کرد از این تجار نشان داد که آخر کارم پس دوباره برام میگی که در یک جای آرام، در یک گوشه آرام، در یک قریه برو باز از زندگی لذت ببر. من خواهم یالم اونجا هستم دیگه، چرا 20 سال از زندگی من با استرس و فشار بگذرانم که دوباره پس بیایم در جایی که هستم. خب میرم بخشای دیگه که باز بحث ما طولانی نشه. این حالا باز شما متن که خواندین این جملات رو میخونین دوباره چک میکنین کدامش صحیح است کدامش غلط و اونایی که غلط است اصلاح میکنین. The vocabulary match the verbs in A with a noun or phrase in B. و افعالی که در قطار A است با اسامی یا عباراتی که در قطار B است مقایسه میکنین. Go fish on holiday. با رخصتی رفتن. Become a millionaire. میلیونر شدن. Catch fish. ماهی گرفتن. Have lunch. نان چاش خوردن. Earn money. پول به دست آوردن. Sing songs. آهنگ نواختن. Start a business. تجارتی را آغاز کردن.
take a siesta استراحت کردن. walk to the village قدم زده به قریه رفتن. اینیا بسیار کمکتان میکنه که در جمله بتونین ترکیب درستی از فعل و عبارت و اسم کار ببرید و اینا نیاز به تمرین و تکرار دارن. What do you think؟ چی فکر میکنین؟ Do you think the fisherman had followed the businessman's advice؟ فکر میکنین که مرد ماهیگیر مشوره های او مرد تاجر را گوش کرد و دنبال کرد؟ Why؟ چرا؟ دلیلتان چیست؟ که فکر میکنین؟ Why not؟ چرا؟ ما خب فکر میست که دنبال نکرد، به خاطر که توجیهشان براتون پیشتر گفتم. میگفت من همیشه زندگی آرام دارم. شما باز میتونین مقاله را بخونین، دوباره باز جوابش به انگلیسی آماده بسازین. Do you think the businessman learned a lesson from the meeting؟ فکر میکنین که مرد تجارت پیشه از ملاقاتی که با مرد ماهیگیر داشت چیزی آموخت؟ زندگی خیلی ساده تر و آسان تر از آن چیزی است که ما در شهرهای بزرگ در موردش فکر میکنیم. What is the morale of this story؟ پیام morale اخلاق معنا میده. خب یا پیام اخلاقی یا پیام این داستان چه بود؟ Money makes the world go round. پول دنیا را به یک حلقه تبدیل میکنه که شما فقط به دور خود میگردین. مثل در یک دایره باشین، به دایره تبدیل میکنه که شما به دور خود میگردین. از قریه شروع میکنین، ماهیگیری زیاد میکنین و یا از 2 ساعت 4 ساعت 6 ساعت قایق اول میخرین، دوم میخرین، سوم میخرین، باز از قریه کوچ میکنین میرین به شهر، برون تجارت میکنین. 1 سال 2 سال 3 سال 4 سال 5 سال پیر که شدین، باز پس تجارت دانه پولتان استفاده میکنین، میرین در یک جای آرام و صاف ساده دوباره پس به نقطه اول حلقه. این جریان زندگی غرب است معمولا. ما شما خود هیچ مرحله و فرصت استراحت هم ندارید. آیا اینا رو میگه که اینمی پیام‌های اخلاقی مقاله هست؟ Don't listen to other people's advice. یا پیامش است که به مشوره‌های مردم دیگه گوش ندید. شما نظرتان رو بگین. Work more, earn more. یا میگه که کار بیشتر، پول بیشتر. There are some things money can't buy. در زندگی چیزهایی است که با پول نمیشه خرید. مثل آرامش، مثل اعتماد، مثل قناعت، مثل رضایت و امثال. این مقاله رو 2-3 دفعه بخوانین، بر دو نظر لحاظ آموزش است. میریم بخش بعدی. Vocabulary and listening describe being feelings یا شرح احساسات. Match the feelings and reasons with the photos. شما احساسات و دلایل او احساس را که میشنوین با این تصاویر مقایسه کنید. مثلا این خوشحال است، این غمگین است که بل برش حسابش خراب است، بل جریمه آمده، خانم پشت چیز میگرده، یا آقا مریض است، چرت میزنه، پارچه امتحان خود را ظاهرا میبینه. دل لسن چک. بعد از او باز میشنوین و چک میکنین. اینجا احساس است. I'm bored. من خسته هستم. ببینید کدام است. I'm excited. من هیجان زده هستم. I'm tired. من خسته هستم. مانده هستم. I'm disappointed. من ناامید هستم. I'm worried. من پریشان هستم. I'm annoyed. من بسیار رنجیدیم، آزار دیدیم. annoy آزار کرده، آزار دادن، آزار دیدن. دلیلش چیست؟ Because زیرا I couldn't sleep last night. نتونستم دیشب بخوابم. درست؟ اینا رو میبینید که I'm tired مثلا. My football team won the cup. I'm excited because my football team won the cup. بخاطر که تیم فوتبالم مسابقه را کپ برد. Because I can't find my passport. I'm worried مثلا. من پریشان هستم بخاطر پاسپورت من نیافتم. I have nothing to do and nowhere to go. I'm bored because I have nothing to do. ما خسته هستم بخاطر نمیفهمم هیچ جایی بر رفتن و کاری بر انجام دادن ندارم. I got another parking ticket. I am annoyed مثلا بخاطر که باز تیکت دیگه برای پارکینگ برام آمده، مصرف دیگه.
And I didn't do well in the test. I'm disappointed. ناامید هستم به خاطر که نتیجه امتحانم خوب نیست. میریم لسننگ میشنویم ببینیم که اینا را چطور بیان. I feel. 1, I'm bored because I have nothing to do and nowhere to go. 2, I'm excited because my football team won the cup. 3, I'm tired because I couldn't sleep last night. 4, I'm disappointed because I didn't do well in the test. 5, I'm worried because I can't find my passport. 6, I'm annoyed because I got another parking ticket. بسیار خوب. این جملات تکرار کنین که در گفتگوهای روزمریتان بسیار شما رو کمک میکنه تا یک پله بالاتر از کسایی باشین که با اصطلاحات معمول در گفتگوهای اجتماعی آشنا نیستن. ed and ing adjectives، صفاتی که با ed و ing ختم میشه. این یک بحث گرامر هم داره که یکم پیشرفته تر است، من شما را با اون هیچ نمیکنم ولی جملات رو میخوانیم. Some adjectives can end in both ed and ing. بعضی از صفات میتونه که با ing ختم شه یا با ed ختم شه و هر دویش معنی تقریبا مشابه میده. The book was interesting. کتاب دلچسب بود. I was interested in the book. ما نسبت به کتاب علاقمند شدم. هر دویش یک پیام میرسونه. The lesson was boring. درس خسته کن بود. The students were bored. شاگردها خسته شده بودند. Complete each sentence with the correct adjective. جملات رو با شکل درستی از این صفات خانه‌بری میکنیم. Excited, exciting. کدام حالت شد؟ Life in New York is very exciting. زندگی در نیویورک بسیار پرهیجان است. It is my birthday tomorrow. I'm really excited. من واقعا هیجان زده شدم. جایی که متوجه باشین ایدی میایه، خب شما باید که قبلش فعل کمکی یا فعل تو بی داشته باشین. اینا رو باز شما در لیول های ادوانس میخوانید. فعل تو بی جمع حالت سوم فعل که حالا براتون یکم گیج کننده هست. سعی کنین اینجا مثلا در این جمله هم براتون بگیم. هرچند شما در ING هم این مثال داریم، منتهای نیاز است که کم تمرین بکنین تا بیشتر همراه شیوه استفادهش آشنا بشین. Tired. The marathon runners were very tired. دونده های مسابقه ماراتون بسیار خسته بودند. The game of tennis was very interesting. Very tiring. یا مسابقه تنیس بسیار خسته کن بود. Their children's behavior is really annoying. The teacher was annoyed because nobody did the homework. استاد بسیار رنجیده بود به خاطر که هیچ کس کارخانگی را انجام نداده بود. You were very worried when we heard the news. We were very worried when we heard the news. ما بسیار وقت اخبار شنیدیم پریشان شده بودیم. The news is very worrying. اخبار پریشان کننده است. Our holidays was really disappointing. The hotel was awful. رخصتی‌های ما بسیار ناامید کننده بود. هتل بسیار بد بود. My sister was so disappointed. خواهرم بسیار ناامید شده بود because she was ill and missed the school disco. و به خاطر مریض بود و رقص مکتب از دست داد. نتونست بره اونجا. اینجا یک تمرین بسیار خوب داریم. Work with a partner. Complete conversations with ed and ing adjectives. شما همکارتان کار میکنید، اینا رو با هم دو حالت صفت خانه‌پوری میکنید. من یک دفعه براتون میخونم. Did you enjoy the film? No, I didn't. It was boring. From the start to finish. از اول تا آخر خسته کن بود. Well, it wasn't boring at all. هیچ خسته کن نبود. It was really amazing or interesting and very funny. بسیار جالب و دیدنی و خنده‌دار بود. Well, I didn't laugh once.
ما خو یک دفعه هم خونده نکردم. How was your exam? امتحان چطور بود؟ Awful. بد. خراب. I'm really disappointed. I don't think I'll pass. من ناامید هستم. فکر نمی کنم کامیاب بشم. But you worked really hard. اما تو که بسیار و سختی کار کردی. I know. I studied until 2 in the morning. میفهم تا 2 صبح درس خواندم. But then I was so worried today. اما امروز بسیار پریشان بودم. I couldn't read the questions. Or I was so tired today. بسیار خسته بودم. نمیتونستم سوالا رو بخوانم. Don't worry. I'm sure you'll be okay. پریشان نباش. نگران نباش. مطمئن هستم که نتیجه خوب خواهد بود. I'm so tired. I really wanted my team. Or I'm so disappointed. I'm so worried. هر صفتی که میفهمین که احساستان بسیار خوب بیان میکنن. من بسیار ناامید هستم. واقعا میخواستم تیم این هفته برنده بشه. Did they lose the game? باختن دوباره؟ No, it was a draw. نه بی نتیجه بود. 0-0. مساوی. What a boring game. چیه بازی خسته کنه. I know. Now I'm so tired because I paid 45 for my ticket. I'm so disappointed. بسیار ناامید هستم. خاطر 45 پوند ما باید تیکت خود داده بودم. When is Nina's birthday party? روز محفل تولد جشن تولد نینا کی است؟ You mean it wasn't? It was last Friday on her birthday. منظورت است که کی بود؟ به خاطر که جشن تولدش که جمعه گذشته بود. Oh no! Was she worried that I forgot? Or was she upset? Was she disappointed that I forgot? Oh نه. آیا ناامید بود؟ پریشان بود؟ نگران بود که ما فراموشم شد؟ No, she was just worried that you didn't come to her party. نه فقط پریشان بود که چرا نامدی. یا she was just annoyed. Or she was just excited. بسیار هیجان زده داشته بود. خوب شد نامده بودی. لسنینگ امرایتان پلی میکنیم تا متوجه بشین که این تمرین چطور خانه پری میشه. ما حداقل 2 نوع عدد داریم. یکی ordinal numbers و دیگهش cardinal numbers. cardinal number اعداد واقعی است یا اعداد اصلی مثل 1 2 3 4 که مقدار نشان میده، تعداد نشان میده. ordinal numbers باز اعداد ترتیبی است که آردر نشان میده، نظم نشان میده. یعنی یک قطار باز نشان میده بردان که در بین از این قطار در مورد شیء و موردش شما صحبت میکنین این در از لحاظ ترتیب در کدام موقعیت قرار داره، چندم هست. ما دری هم داریم مثل 4م، 5م، 34م. به این معناست که قطار طولانی هست و در بین از قطار در بین از ترتیب شیء که ما در موردش صحبت میکنیم، مبحث و مفهومی که در موردش صحبت میکنیم مورد 34م هست. اعداد که شما میخوانید در انگلیسی اینجا به این ترتیب هست. در انگلیسی معمولا قاعده است که TH داخل اضافه میشه به استثنای 1 و 2 و 3 معمولا. و این شیوه مخففش است که نوشته میشه. مثلا 1 میشه first یعنی یکم. 2 میشه second دوم. second ثانیه هم معنا میتونم متوجه باشه. 3 میشه third سوم. 4 میشه fourth چهارم. fifth دیگه رایش کلش TH میگیره. sixth seventh 8 من ترتیب میاد 10th 12th 13th 16th یعنی 16th 17th 20th 22nd یادتان باشه بازی 22nd میشه. 30th 31st 1 2 3 متفاوت خود را داره. و در اینجا هم اسپلایش هست که شما نیاز است که بخوانین و یاد بگیرین. بسیار کمکتان میکنه و در صحبت ها و در
محاوره‌تان و نوشتنتان به کار میه. در بخش بعدی ask and answer questions with a partner about months of the year. در مورد ماه‌های سال سوال میکنید. چی رقم؟ Which is the first month? ماه اول کدام است؟ January. ماه را که یادتان است خوانده بودیم. We write 3 for 2015 or 3 April 2015. به این شیوه می‌نویسیم. We say the 3rd of April. سوم اپریل 2015. به این شیوه می‌نویسیم و خواندن چی رقم؟ The 3rd of April 2015. سوم اپریل 2015. Or April the 3rd 2015. یا سوم اپریل 2015. این شیوه نوشتنش، این شیوه خواندنش. Notice how we see these years. ببینید که سالها را چی رقم میگه. 1900. از سال 1900. شما نمیگن 1900. 1907. 1907. 2005. 2005. 2019 or 2019. 2019 یا به انگلیسی میگم 2019. 2019. این بسیار مهم است. تاکید جدی براتون میکنم میره حتما بخونید. این شما را کمک میکنه که سالها را به شکل درستش بتونید بیان کنید. Practice in saying these dates. اینا رو تمرین کنید. مثلا 1st April, 2nd March, یا March the 2nd, April the 1st, 17th September. لسنینگش رو براتون پلی میکنم تا متوجه بشین. Ways of saying dates. 1. The 1st of April. April the 1st. 2. The 2nd of March. March the 2nd. 3. The 17th of September. September the 17th. 4. The 19th of November. November the 19th. 5. The 23rd of June. June the 23rd. 6. The 29th of February 1976. 7. December the 19th, 1983. 8. The 3rd of October 1999. 9. May the 31st, 2004. 10. January the 15th, 2019. این دو بخش یکی از مهمترین مباحث است که در درس خواندیم و خواهشم از پیشتانی است که رو با دقت بخوانیم تا بفهمین سالها را و تاریخها را چطور بیان کنیم. یک لسنینگ دگام است. ایران براتون دوباره پلی میکنم. Listen and write the dates. 1. October the 31st. 2. The 30th of January. 3. July the 15th. 4. March the 4th 2012. 5. The 18th of February, 2020. 6. The 6th of August, 1960. سرخوبی لسنینگ شنیدین. تاریخ‌هایی که براتون میگه اونا رو در روی کاغذ نوشته کنین. بعد از باز با درس قبلی مقایسه کنین ببینین درست نوشتین یا نه. بخش بعدی talking about you, ask and answer the questions with your partner. همراه دوستتون کار میکنین. What is the date today? امروز چه تاریخی است؟ مثلا August 15th 2022 or 2022. When did the school course start? این دوره آموزشی کی شروع شد؟ When does it end? کی ختم میشه؟ تاریخ‌هایش رو باید که بیان کنید. میتونید از این دوره انگلیسی بگید. When is Christmas Day? روز کریسمس کی است؟ August یا December 26th 25th or 26th. When is Valentine's Day? روز عاشقان کی است؟ When is your birthday? تاریخ تولدت کی است؟
این کارخانگیتان است که تمام زیر مطابق هم 2 درس بالا و تمرین بالا جواب میدین. What are the dates of public holidays in your country? روزهای رخصتی عمومی در کشورتان کدام روز هست؟ از روی جنتری میبینید. جنتری رو میگن calendar. C-A-L-E-N-D-E-R. And what century is it now? 21st. کدام قرن است؟ قرن 21. What were some important dates in the last century? بعضی از تاریخ‌های بسیار مهم در قرن گذشته کدام بود؟ در کشور فرق میکنه. Write some important dates for you. بعضی از تاریخ‌های مهمی که برای شما مهم است اونا رو بنویسین. Ask and answer questions about these dates with your partner. بعد از روز همراه خواهر، برادر و دوستتان در مورد از تاریخ‌ها سوال و جواب کنید. Writing a biography. نوشتن بیوگرافی یا معلوماتی که در مورد یک فرد هست. این بسیار مهم است، شما رو کمک میکنه در مراحل بعدی بتونید در مورد خود بیوگرافی نوشته کنید. Linking words. واژه هایی که جملات و عبارات و مفاهیم را به هم وصل میکنه. However. هرچند، به هر صورت. با اینکه. When. چی وقت. Until. تا. اینا مباحث پیشرفته گرامر هست. حالا معنایش فقط استفادهش بفهمین. در لیول‌های بعدی بیشتر روی شیوه کاربردشان گرامرش میخونید. Read about Benway. در مورد بنوی بخوانید. The multi-millionaire Benway. بنوی مولتی میلیونر، یعنی کسی که میلیونر است، چندین میلیون دلار پول داره. The Benway is an amazing man. بنوی مرد بسیار جالب است. When just 17, he was one of the first .com millionaires. یکی از اولین میلیونرهای .com بود. Then he lost it. بعد از همه پول خود از دست داد. Now he is a millionaire again. حالا دوباره میلیونر شد. بیوگرافیش هم میخوانیم. و join the lines in A and C with a linking word from B to tell his story. شما جملات A را به C با اینی واژه‌های متصل کننده وصل میکنید تا داستان یا آخر کامل بسازید. Ben was 37 years old and he runs a company called Rainmakers. و رئیس کمپانی به نام رینمیکر است. اینا به نام واژه‌های متصل کننده که یا کانجنکشن شما دو عبارت به هم وصل میکنید. Ben is a computer millionaire. میبینیم که با کدامش اول جملات کلش هم میخوانیم، بعد از اینا رو میخوانیم. As a child he was dyslexic. که بیماری است. ما براتون در آخر متن دیسلکسیک رو توضیح میدم. He didn't read or write. نوشتن و خواندن نمیتونست. He wrote his first software program. اولین برنامه کامپیوتر خود نوشت. He didn't go to university. پانتون نرفته بود. He first became a millionaire. اولین بار که میلیونر شد. He continued to be very successful. با موفقیت خود ادامه داد. He won a business award in 2000. سال 2000 جایزه یک تجارت برد. 1 year later he started Rainmakers. یک سال بعدش Rainmaker رو ایجاد کرد. He wasn't always so successful. همیشه بسیار موفق نبود. He didn't do well at school. مکتب موفق نبود. He was 9 and his father gave him a computer. 9 ساله بود که پدرش برش کامپیوتر داد. He was 11 ساله بود. At 15 he started his own company. در 15 سالگی شرکت خود را ایجاد کرد. He was just 17. فقط 17 ساله بود. He was 21 ساله بود. Then in 2001 he lost it all. سال 2001 کل سرمایه خود از دست داد. Now he is a millionaire again. حالا دوباره یک میلیونر است. این عبارات با این عبارات توسط اینی حروف ربط و کانجنکشن ها ما میریم در لسنینگ میشنیم که چطور وصل میکنیم. The multi-millionaire Benway. Benway is 37 years old and he runs a company called Rainmakers. Ben's a computer millionaire. However, he wasn't always so successful. As a child, he was dyslexic, so he didn't do well at school.
He didn't read or write until he was 9, and his father gave him a computer. He wrote his first software program when he was 11. He didn't go to university because at 15 he started his own company. He first became a millionaire when he was just 17. He continued to be very successful until he was 21. He won a business award in 2000, but then in 2001 he lost it all. 1 year later he started Rainmakers, and now he's a millionaire again. بسیار خوب. این را یکی دو دفعه دیگه هم بشنوین. تجربه بسیار جالب است براتون. می‌بینید که چطوری کانجنکشن حروف ربط دو عبارت به هم ربط و متصل می‌سازن. خب در بخش بعدی write some notes about someone you know who is successful. یادداشت‌های در مورد کسی که می‌شناسین بسیار موفق است بنویسین. Talk to your partner about him or her. باز با دوستتان در مورد او آقا یا خانم صحبت کنید. مثلا what is his or her name؟ نامش چیست؟ What does he or she do؟ چیکار میکنه؟ How do you know him or her؟ چطور میشناسیش؟ از کجا میشناسیش؟ Was he or she clever at school؟ در مکتب هم بسیار لایق بود. How did she or he become successful؟ چطور موفق شد؟ And did she have any ups and downs؟ آیا در زندگی خود فراز و نشیب هم داشته؟ کامیابی و ناکامی هم داشته؟ When and where do you see him her؟ کی و کجا میبینیش؟ ایره کارخانگیتان است. داشته کنین در مورد هر کسی فکر میکنین موفق است و متنی که رشته میکنین صحبت کنین که این جملات باید سوالات جواب بده. Complete the text about Gabriella with linking words from one. شما اینی متن با حروف ربطی که واژه های رابطی که در متن قبلی خواندین تکمیل میکنین. در مورد Gabriella. My successful cousin Gabriella. یا دختر کاکای موفقم به نام یا دختر مامای موفقم به نام Gabriella. My cousin Gabriella is only 24 years old. دختر مامای کاکایم به نام Gabriella 24 ساله است. And she is already a very successful designer. و او پیشاپیش یک دیزاینر بسیار موفق یا طراح موفق لباس است. Gabriella and I played a lot together. When we were children. زمانی که کودک بودیم با هم بسیار بازی کردیم. And we were at the same age. و ما در سن بسیار مشابه بودیم. We also went to the same school. until we were 18 years old. و به عین مکتب تا زمان که 18 ساله بودیم. But after school we didn't see each other very often. اما بعد از مکتب باز ما زیاد هم دیگر ندیدیم. یعنی Gabriella was always very artistic. And she went to a fashion school in London. Gabriella همیشه بسیار در هنر خوب بود. ذهن هنری داشت و به مکتب فیشن و در لندن. I went to Oxford University and studied law because I wanted to be a lawyer. ما دانشگاه آکسفورد رشته حقوق خواندم به خاطر میخواستم یک وکیل مدافع یا حقوقدان باشم. 4 years later, 4 سال بعد, I'm still a poor student. But my cousin Gabriella is rich and famous. من تا هنوز یک شاگرد بسیار فقیر هستم. اما دختر کاکایم بسیار پولدار و مشهور شده. She won a major award when she was just 22. او یک جایزه بسیار کلان فیشن وقتی 22 ساله برد. Our family is very proud of her. فامیل ما به او افتخار میکنه. Gabriella and I now have very different lives and we don't meet very often. ما و گابریلا زندگی کاملا متفاوتی داریم و معمولا همدیگر نمیبینیم. But we still stay in touch by email and texting. اما هنوز هم از طریق ایمیل و چت با هم به تماس هستیم. She is in Milan this week for a fashion show. او این هفته را در شهر میلان ایتالیا به خاطر یک نمایشگاه فیشن آمده. I love hearing about her life because it is very exciting.
دوست دارم در مورد زندگیش بشنوم، بخاطر بسیار برام جالب و هیجان انگیز هست. Write about a successful person that you know. Use your notes. شما هم اینمت یک نوت را در مورد یک فرد موفقی که در زندگیتان بردم الگو بوده بنویسین کارخانگیتان. امیدوار هستم که درس براتون جالب بوده باشه. برای من یکی از جالب ترین یونت ها بود. مباحث بسیار جالب نو بینش، هم از دید گرامر، هم از دید واژه، هم از دید محتوای داستانایی که خواندن وجود داشت. براتون آرزوی موفقیت دارم. تا جلسه بعدی خداوند یار و نگهدار.